در میان زبانهای جهان یکی از بیشترین اختلافها میان زبان نوشتار و زبان گفتار در فارسی وجود داره. ما می نویسیم آن ولی در حرف زدن می گیم اون، یا می نویسیم نان و می گیم نون. چرا؟ در گذشته صدایی در زبان فارسی بوده شبیه اون چیزی که امروزه در بعضی از زبان‌های آسیای مرکزی و روسی و تاجیکستان و افغانستان باقی مونده و اون آ هست، صدایی هست بین او و آ. این صدا امروزه در فارسی از بین رفته و دیگه هیچ حرفی و هیچ کاراکتری در الفا برای نشون دادن اون وجود نداره. در واقع همخوانی هست که صورت نوشتاریش از بین رفته. محمد تقی بهار در کتاب سبکشناسی میگه این صدای او همونی هست که در کتیبه‌های قدیمی وجود داره و مثال میزنه از یک واژه سختی، واژه خشایشیه خشایشیه نوم به معنی شاه شاهان. این ام در آخر کلمه علامت جمع هست و بهار میگه که همونیه که احتمالاً تبدیل شده به الف و نون امروزی. بنابراین این او بعدش به یک حرف قنه‌ای، یک نی خیشومی میرسه. به عبارت دیگر این آن که ما امروز میگیم آن بوده، ایشان ایشان بوده، نان نان بوده. این همخوان قدیمی به مرور به همخوانهای دیگری تبدیل شده، به خصوص به او، مثل بادام که بسته به لهجه‌های مختلف ایران به بادوم یا بادوم تبدیل شده. ما این قاعده گفتاری رو حتی در مورد واژه‌های با ریشه عربی هم اعمال کردیم. شیطان رو شیطون میگیم، بهتان رو بهتون میگیم در زبان گفتارمون. خود کلمه را در زبان گفتار ما تبدیل به رو شده. این باز احتمالاً از همون صدایی هست که از بین رفته. نکته دیگری که بهار بهش اشاره میکنه در مورد همون صدای نه یا مه، اون صدای تودماغی یا غنه‌ای هست که در فارسی وجود داشته و از بین رفته، گرچه در افغانستان و تاجیکستان هنوز گفته میشه. مثلا کلمه من امروزه ما با میم و نون می نویسیم و صدای نه رو درش میشنویم، در گذشته چون این چیزی نبوده، یک چیزی شبیه من بوده، نهی که در بینی تلفظ میشه. همین امروز در افغانستان میگن من به جای من در زبان گفتارشون. کلمه مرا که در واقع تلفیق من با را هست، مخفف من را نیست. این در واقع ریشه همون کلمه منه که مرا بوده و امروز ما هنوز استفاده میکنیم. بهار میگه این صدا در فارسی مخرج خاصی نداره. این صدا از زبان امروزی بیرون رفته است، ولی معلوم میشود که در قرون اول اسلامی و خاصه قرن 6 و 7 و 8 در خراسان و سند موجود بوده است. چه هم امروز فارسی زبانان هند بعض نونهای فارسی را، خاصه آن نونهایی که پس از حرف الف قرار دارد و کلمه به آن ختم می شود، به این طریق ادا می کنند و برای آن در خط علامتی هم قرار دادند و آن علامت بی نقطه بودن نون مذکور است، مثل آسمان. این بخشی از راز شکاف عمیق میان زبان گفتار و زبان نوشتار فارسی است. بخش دیگر این راز رو باید در توضیح اختلاف واژه‌هایی مثل میگم به جای میگویم یا میرم به جای میروم پیدا کرد.